هستش که توسط خانم همای افشاره براتون بخونم. اول با شعر فریدون مشیری شروع میکنیم. بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم، همه تن چشم شدم، خیره به دنبال تو گشتم. شوق دیدار تو لبریز شد از جام وجودم، شدم آن عاشق دیوانه که بودم. در نهان خانه جانم گل یاد تو درخشید، باغ صد خاطره خندید، عطر صد خاطره پیچید. یادم آمد که شبی با هم از آن کوچه گذشتیم، پر گشودیم و در آن خلوت دلخواسته گشتیم. ساعتی بر لب آن جوی نشستیم، تو همه راز جهان ریخته در چشم سیاهت، من همه محو تماشای نگاهت. آسمان صاف و شب آرام، بخت خندان و زمان رام. خوشه ما فرو ریخته در آب، شاخه ها دست برآورده به مهتاب. شب و صحرا و گل و سنگ، همه دل داده به آواز شباهنگ. یادم آید تو به من گفتی از این عشق حذر کن، لحظه ای چند بر این آب نظر کن. آب آیین عشق گذران است، تو که امروز نگاهت به نگاهی نگران است. باش فردا که دلت باد گران است، تا فراموش کنی چندی از این شهر سفر کن. با تو گفتم حذر از عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز نتوانم. روز اول که دل من به تمنای تو پر زد، چون کبوتر لب بام تو نشستم، تو به من سنگ زدی، من نرمیدم نگسستم. باز گفتم که تو صیادی و من آهوی دشتم، تا به دام تو در افتم همه جا گشتم. حذر از عشق ندانم نتوانم. اشکی از شاخه فرو ریخت، مرغ شب ناله تلخی زد و بگریخت. اشک در چشم تو لرزید، ما بر عشق تو خندید. یادم آید که دگر از تو جواب
دگر هم نگرفتی، دگر از عاشق آزرده خبر هم نکنی دیگر از آن کوچه گذر هم. بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم. حالا جواب خانم هما میرافشار به شعر فریدون مشیری. بی تو من زنده نمانم، بی تو طوفان زده دشت جنونم، صید افتاده به خونم. تو چسان میگذری غافل از اندوه درونم. بی من از کوچه گذر کردی و رفتی، بی من از شهر سفر کردی و رفتی. قطره اشک درخشید به چشمان سیاهم، تا خم کوچه به دنبال تو لغزید نگاهم. تو ندیدی، تو ندیدی، نگهت هیچ نیفتاد به راهی که گذشتی. چون در خانه ببستم دگر از پای نشستم. گویا زلزله آمد، گویا خانه فرو ریخت سر من. بی تو من در همه شهر غریبم، بی تو کس نشنود از این دل بشکسته صدایی. برنخیزد دگر از مرغک پربسته نوایی. تو همه بود و نبودی، تو همه شعر و سرودی. چه گریزی ز بر من که ز کویت نگریزم. گر بمیرم ز غم دل